با عرض سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حال همگی خوب باشه تو این بازار داغون. سوالی که خیلی پرسیده شد، کف بیت کوین کجاست؟ امروز می‌خوایم راجع به اینکه بیت کوین ممکن از کجا برگرده، سناریوهای محتمل و اینکه واقعا کف بیت کوین میتونه کجا باشه با هم دیگه صحبت کنیم. خب خیلی سریع بی زحمت بریم سر وقت چارت. اول چند تا المان هست، من اینها رو باید قبلش یه چک بکنم تا بخوام به این نتیجه برسم که کف مناسب بیت کوین میتونه کجا باشه. ببینید، یک، ما الان داریم شاخص فیر اند گرید ایندکس رو هم دیگه نگاه میکنیم. امروز که داریم صحبت میکنیم شاخص ترس روی عدد 13 هست، دیروز 11 بود. همونجوری که دیدین دیروز یه کوچولو بیت کوین اومد بالا، رو حساب اون یه خورده شاخص ترس بهبود پیدا کرد. معمولا وقتی شاخص ترس انقدر پایینه، احتمال اینکه به زودی ما با یه برگشت روبرو بشیم هست. خب این چیزی بوده که به صورت سنتی همیشه اتفاق میافتاد، اما در واقعیت این عدد چی رو داره به ما میرسونه؟ این که مردم از بازار میترسن و یه ترس و وحشت خاصی به بازار حاکم شده. یعنی چی؟ یعنی قدیمی‌های بازار، هولدرها، ممکن از بازار لفت بدم ببینن دارن توی ضرر خیلی زیادی میرن، طرف بیاد بگه خیلی خوب مثلا من امروز بیت کوین چه میدونم 34,500 دلاری بفروشم، ممکنه بشه 20,000 دلار، درسته که روی ضررم، ولی با این پولم اگه بفروشم میتونم تا دو هفته دیگه دو برابرشو بخرم. یکی از پیش بینی ها میتونه این باشه. و دستاورد بعدی همچین شاخص پایینی هم میتونه این باشه که افراد جدید بترسن که وارد بازار بشن، چون سرمایهشون در معرض خطر بزرگی قرار گرفته. پس متاسفانه شاخص ترس خیلی خیلی پایینه، میتونه آلارم حرکت به سمت بالا باشه، ولی دستاوردش هم میتونه برای مدت‌ها، یعنی اگه بخواد روی این عدد گیر کنه بمونه، ممکنه تا مدت‌ها همه رو از بازار فراری هم بده. خب پس شاخص ترس خیلی خیلی جایگاه پایینی داره. بریم بیت کوین رو هم دیگه نگاه کنیم. بیت کوین تو این لحظه که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم کمتر از 33,500 تا داره بازی میشه. خب پس ما کف 34 رو از دست دادیم. 34 چرا برامون مهم بود؟ من توی توییترم فکر میکنم 3-4 روز قبل بود اعلام کردم که قیمت تموم شده استخراج بیت کوین برای ماینرها طبق اعلام دولت آمریکا 34,000 دلاره. یعنی کمتر از 34,000 دلار دیگه میرن تو ضرر. یعنی امروز که داریم صحبت میکنیم از قیمت تموم شده بیت کوین برای ماینرها قیمت پایین تره، یعنی عملا توی ضرر هستن ماینرها طبق گزارشی که من گفتم. خب حالا پس جای خیلی بدی هستیم و نباید 34 رد میکرد که حالا رد کرد. توقف های بعدی میتونه کجا باشه؟ ببینید، همینطوری از روی خوشبینی یا خیلی راحت و سرسری بهتر اظهار نظر نکنیم. نگاه کنیم بازار کریپتوها، من با بازار سهام یه مقایسه کنم. این نمودار نارنجی ما بیت کوینه، نمودار آبی ما SP500. خب همونطوری که میبینین SP500 از وقتی که شروع کرد به ریزش بازار بیت کوین هم ریخت. هر وقت یه صعود کوچیک SP500 انجام داد، مشابهش رو بیت کوین هم انجام داد. SP500 ریخت، بیت کوین ریخت. حتی خوب به موجای کوچیکش هم توجه بکنین، میبینین که توی همون موجای کوچیک هم من بیت کوین اینجا به نمایندگی از بازار کریپتو نگه داشتم، داره حرکت میکنه. پس من برای اینکه بتونم امیدوار باشم بازار کی برنگرده، در واقعیت قبل از هر چیزی شاخص‌های سهام آمریکا مثل SP500 و نزدک باید کف قیمتی خودشون رو پیدا کنن. خب یعنی با این صعود آزادی که تو 4 روز گذشته SP500 داشته، اگه همین حوالی که هستیم متوقف نشه، متاسفانه فکر کنم شاید اصلا داریم الان پله‌های اول همون بحران مالی هست که ما داریم خیلی مدت هاست داریم توی یوتیوب همون راجع بهش صحبت می‌کنیم، شاید داره اتفاق میفته. خب شاید روزای اولش حتی. خب پس تا مادامی که SP500 به ریزش خودش ادامه بده، بازار کریپتو هم پا به پاش میان پایین تر. پس اگه این قرار باشه همینطوری بیاد، بیت کوین 20، بیت کوین زیر 20 دور از انتظار نیست. خب ولی اگه ورق برگرده، یعنی همین امروز بعد از ظهر بازار آمریکا باز بشه، بازار آمریکا که باز شد من توی توییترم اعلام میکنم چون دیگه فرصت نمیکنم موقع یه ویدیو جدا بذارم، بازار آمریکا که باز شد من بهتون نشون میدم که بازار صعودیه یا نزولی. اگه بازار خودشو جمع کنه، یعنی این کندل قرمز تبدیل به یه پینبار برگشتی یا به هر شکل تبدیل به یه الگوی برگشتی از اینجا بشه، میتونیم امیدوار باشیم که بازار داره اینجا برمیگرده.
این برگرده بیت کوین حرکت میکنه. شاخص بعدی اندکس دلار رو داریم با هم دیگه نگاه میکنیم. در شاخص دلار میبینیم که ما این ترند لاین قدیمیمونو اون هفته رد کرد، دلار مجددا برگشت اون بالا، متاسفانه این بالا خودش رو تثبیت کرد، همین بیشتر باعث سقوط شد. الان هم توی این مثلثی گیر کرده. این بعد از اون که بازار آمریکا باز میشه، اگه بتونین این سطح رو به سمت بالا رد کنه، تارگت اولش میتونه اینجا باشه، تارگت بعدیش میتونه بعد از این باشه، ممکنه امشب بره تو 97. خب پس این هم ممکنه از اینجا یه ریجکشن براش اتفاق بیفته. اگه همه این عوامل دست به دست هم دیگه بدن، ما امروز میتونیم شاهد حتی صعود بیت کوین هم باشیم. ولی اگه بازار سهام بریزه، شاخص دلار این منطقه رو رد کنه به سمت بالا، فکر کنم فاتحه بیت کوین فعلا خونده است. احتمالا خیلی راحت باید بیت کوین زیر 30 حتی زیر 20 هم ببینیم. چیز دیگه ای که در مورد بیت کوین به ذهنم میرسه که بخوام بگم اینه که ببینید توی همچین بازاری که به این شدت ریخته، نمیتونین توقع داشته باشین که پله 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 واسه خودش جمع کنه بره بالا. نه، این بازار، من توی توییتر هم گفتم، یک مومنتوم میخواد برای حرکت، یک هندل سبز 6000 دلاری باید بیاد این بازار رو جمع کنه به سمت بالا. اگه اون اتفاق نیفته، با این کندل های کوچیک خوشبین به صعود بیت کوین نباشین. ممکنه فقط یه پول بک کوچیک در مسیر ریزشیش باشه. پس حواستون باشه اگه چیزی رو می‌خواید جمع و جور بکنین، رو اولین پول بکی که زد بهتر اون کارو انجام بدین. خب توی بیت کوین ما یه ترند لاین نزولی هم متاسفانه داریم. اگه من بخوام اینو حالا تا حدودی بگیرم، خب الان داره بر مبنای اون میره، یا اگه بخوام حتی سطح پایین رو به عنوان یک کانال بگیرم، شاید بهترین کانالی که کشیدم نیست، ولی حالا با همه کیفیت بتونیم اینو به عنوان کانال در نظر بگیریم، الان این منطقه شاید بد نباشه برای پول بک زدن به این منطقه. یعنی دور و بر 38 دارم صحبت میکنم، یعنی کماکان ریزشی هست، نزولی هست، از اینجا باز بعد ادامه مسیر ریزشی شده ادامه بده، یعنی دوباره به بالای 40 نمیرسه. توی توییتر باز هم من گفتم اگه کندل دیلیش بالای 39600 بسته نشه، کماکان بیت کوین ریزشی خواهد ماند. خب پس به این مسئله هم حواسمون باشه. پس همونطوری که دیدین، صرفاً نگاه کردن به چارت بیت کوین اتفاق خاصی به وجود نمیاره، به عوامل دیگه ای هم بستگی داره، مثل شاخص سهام، مثل شاخص دلار. اگه همه این شرایط دست به دست هم دیگه بده، دو تا سناریو داریم که دو تا سناریو هم میگم منتظرش هستیم که امروز بعد از ظهر ببینیم چه اتفاقی براش رقم میخوره. خب پس حواسمون اینا باشه. یه چیز دیگه هم تا وقت تموم نشده من بهتون بگم، دامنه بیت کوین رو یه لحظه با هم دیگه نگاه کنیم. این دامنه بیت کوین، علی‌رغم اینکه بیت کوین ریزشی بوده، میبینین دامنه بیت کوین صعودی بوده. برای کل این روزها دامنه بیت کوین صعودی بوده، یعنی اینکه ریزش، ترس، فرار سرمایه از بازار آلت کوین ها بیشتر بوده. یعنی آلت کوین ها نرخ ریزش و از دست دادن سرمایه بیشتری نسبت به بیت کوین تجربه کردن تو این روزا. خب پس حواستون باشه، حرکت صعودی بیت کوین میتونه باعث بشه که توی بازار آلت کوین ها حرکت کمتری ولی صعودی باشه. اصل داستان پس میبینیم بیت کوین داره دامنش رو بزرگتر میکنه. خب حواستون به این موضوع هم باشه. من امروز بعد از اون که بازار سهام آمریکا باز بشه، طبیعتاً کندل ها رو نگاه میکنم، شاخص بازار رو میبینم، توی توییتر هم قطعاً بهش اشاره میکنم. اونایی که آدرس توییتر ما رو ندارن، پایین تو قسمت دیسکریپشن هست. اگه دوست داشتن اخبار بازار کریپتو رو لحظه به لحظه با ما دنبال کنن، تحلیل های ما رو ببینن، میتونن برن توی توییتر ما و با ما همراه باشن. امروز هم بعد از اینکه بازار آمریکا باز شد، بازار جهت پیدا کرد، من توی توییترم اعلام میکنم که میگم تو چه وضعیتیه. تا بازار سهام حرکت نکنه، بازار کریپتو حرکت نمیکنه. امیدوارم تا ویدئوی دیگه همگی سعی و سلامت باشین. وقت همگی بخیر.